سلام دوستان، من سزارم و اینجا چنل شماست دارت وست. تو این ویدیو قراره بریم سراغ پایه ترین مبحث ترید یعنی کندل شناسی، ولی از یه زاویه کاملا متفاوت. بهت قول میدم اگه تا آخر ویدیو رو ببینی متوجه میشی که چرا میگم هیچ جا اینجوری یادش ندادن. فقط کندل شناسی میتونه کمک کنه تو سود شی، اما اگه بدونی کجای چارت چه استفاده ای میشه ازش کرد که LDS قراره همش رو بهتون یاد بده. پس فقط کافیه چنل رو سابسکرایب کنی و آموزش‌ها رو دنبال کنی و برای حمایت این ویدیو رو حداقل برای یکی از دوستات بفرست که کامیونیتی خودمون بزرگتر از این حرفاشه و دور هم یه کار بزرگی انجام بدیم. دمتونم گرم. خب بریم سراغ ادامه بحث. بیا این کندل رو ببین. به نظرت فقط یه مستطیل با دو تا خطه؟ نه. ما به کندل‌ها مثل نقاط تراکم نقدینگی نگاه می‌کنیم. هر کندل در واقع نتیجه یه نبرد بین خریدارها و فروشنده هاست. اما نکته مهمتر اینه که ما دنبال این نیستیم بفهمیم کی برنده شد. ما دنبال اینیم بفهمیم کی حجم نقدینگی تخلیه شد و کجا دنسیتی سفارش ها بیشتر بود. برای این منظورم اول باید رفتارهای ممکنه یک کندل رو بررسی کنیم. من برای نزولیش رو بررسی میکنم و برای صعودیش دقیقاً برعکسشه. خب یک کندل از 4 قسمت تشکیل شده که متشکل از اوپن، کلوز، های و لو کندله. وقتی یک کندل تایم فریم بالاتر، من خودم از 4 ساعته یا 1 ساعته استفاده میکنم. وقتی یک کندل تایم فریم بالاتر باز میشه یعنی اوپنش شکل گرفته که ممکنه چند تا رفتار توی تایم فریم پایینتر نشون بده. اولیش اینه که اصلاح به سمت بالا بده و بعد حرکت اصلی خودش رو شروع کنه که بعد از اصلاح با یه نقطه ورود مناسب میتونی وارد پوزیشن شی. رفتار دوم اما یکم پیچیده تره. ممکنه اول به سمت پایین حرکت کنه و بعد اصلاح به سمت بالا و بعد از اون حرکت اصلی خودش رو انجام بده که اگه تو قبل از اصلاح وارد معامله شده باشی با اینکه حتی روند رو درست تشخیص دادی بازم ضرر خواهی کرد. و دونستن اینکه الان این حرکت اصلیشه یا اصلاح به 2 تا پارامتر نیاز داره که بلد باشین. 1 لیکویدیتی، 2 زمان. زمان مهمترین پارامتری که میتونم بگم توی معاملات لازمه بلد باشید. اینکه کی وارد معامله شی مهمتر از اینه که به چه سمتی وارد معامله شی. توی زمان مناسب تو میتونی حتی توی بازار نزولی یه حرکت صعودی رو شکار کنی و بازم سود کنی. پس زمان واقعا مهمه که این 2 تا پارامتر رو توی ویدیوهای آینده بررسی میکنیم. پس ساب یادت نره. خب این رفتارهایی که الان گفتم برای زمان اوپن یک کندل تایم فریم بالاتر بود و وقتی به زمان بسته شدنش و کلوز نزدیک میشه هم ممکنه همین رفتارها رو نشون بده. که یعنی چی؟ یعنی ممکنه قبل از کلوز تمام حرکت اصلی خودش رو انجام داده باشه و شروع به اصلاح کنه که بخواد بسته شه. اینطوری شادو لو خودش رو هم تشکیل داده و میتونی متوجه شی که دقیقاً کی باید از معامله خارج شی. این کندلا از 4 قسمت تشکیل شدن و یک کندل کاملن، اما بعضی کندلا شادو ندارن. اون موقع چی؟ اون موقع از کجا متوجه شیم که کی وارد معامله شیم؟ اونم نیاز داره بازم نقدینگی رو بلد باشید. هر کندل تایم فریم پایین یه پیکسل از تصویر اصلی کندل تایم فریم بالاتره. یعنی چی؟ یعنی اگه چند کندل پشت سر هم یه سناریوی نقدینگی خاص رو بسازن، اون وقته که میشه تصمیم گرفت برای ورود یا خروج. و اینجا سوال پیش میاد که ما باید چیکار کنیم؟ خب خیلی راحته. از این به بعد هر کندلی که دیدی از خودت بپرس این کندل دنبال چیه؟ چه گروهی از بازار ممکنه لیکوید شده باشه؟ تو این تایم فریم نقدینگی کجا متمرکزه؟ از زمان اوپن این کندل چقدر گذشته؟ آیا اصلاح خودش رو انجام داده که بخواد حرکت اصلی رو انجام بده؟ به زمان کلوزش چقدر مونده؟ الان زمان مناسبی برای ورود هست؟ بهت قول میدم اگه قبل از هر معامله این نکاتی که الان بهت یاد دادم و این سوالاتی که الان مطرح کردم رو از خودت بپرسی، یک قدم خودتو به سودده شدن نزدیکتر کردی. حتما این ویدیو رو دوباره ببینید و نکته برداری کنید که مطمئنم جلوی خیلی از ضرراتون رو میگیره. و اگه سوالی داشتید توی کامنت ها یا تلگرام بهم پیام بدید. حمایت از چنل خودتونم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی با دانش ترید کن. آدیوس.